سلام بچه‌ها، خیلی خوش اومدید به یه آموزش دیگه. به مناسبت سال جدید میریم که با هم یه طراحی خیلی خوشگلی رو انجام بدیم. خب من از همین کیوبه شروع میکنم و میخوام همین مکعب رو تبدیل کنم به همین کادویی که داریم میبینیم. وارد ادیت مود میشم، ببین کنترل آر رو میزنم، توی این محور اینو میارمش بالا تا اینجا. خب و فیس رو انتخاب میکنم، 4 گوشه این همه رو انتخاب میکنم. ببین آلت ای رو میزنم، اکسترود الان نورمال، و این رو یه ذره میارمش به سمت جلو و حالا کنترل آر رو میزنم. ببین دو تا این قسمت، دوباره کنترل آر، دو تا هم توی این قسمت. حالا آلت رو نگه میدارم تو حالت فیس. روی این قسمت آلت رو نگه میدارم که کل فیس انتخاب بشه و بعدش هم برای این قسمت. خب این قسمت رو هم انتخاب میکنم، اینجا هم دوباره آلت ای، این رو هم یه ذره میکشمش که اکسترود بشه، این تا اینجا. و توی این نما میام شیفت ای رو میذارم، از قسمت کرو بدون سیرکل میارم و میارمش بالا، RX90. این رو یه خورده میکشمش و اینجا یه خورده کوچیکش میکنم، جی رو میگیرم که بیاد به سمت پایین، اینجا هم میارمش تا این قسمت. خب یه خورده میتونم بهش روتیت بدم و اینم تا اینجا. البته این رو اینم تو کدوم محور، آره وای رو بزنم که این قسمت فلت بشه یه خورده، اینم یه خورده باز حالا بیشتر میکشم. خب توی تنظیمات مربوط به کروا جیامتری، خب اینجا اکسترودشو تا مثلا مقدار، نه این خیلی میشه، ببینیم 3 تا چطوره، فعلا خوبه. و دپتش رو هم یه ذره حالا بهش میدیم، اینو من قرار میدم اینجا. البته بازم بزرگه، مقدار 2 تا خوبه. از این نما ما ببینیم. خب این اورجین پوینتش، بذارید که من تیردی کرسر رو بیارم اینجا و از اینجا هم اینو قرارش بدم اینجا. البته از بالا باید این رو میدیدم. خب تیردی کرسر اینجا باشه که این هم بیاد اینجا، شیفتی ازش کپی میگیرم و اینجا میچرخونمش، دوباره شیفتی 90 درجه به این طریق. حالا هر 3 تا رو میتونم انتخاب کنم و این قسمت رو میتونم اسکیلش کنم و بعد از این رو یه خورده میچرخونم و یه دونه یو اسفیر هم میذارم مرکز. خب توی حالت متریال میتونم یکی از اینا رو انتخاب کنم و بهش رنگ قرمز بدم. حالا یه نامگذاری هم اینجا براش میذارم که تمامی اینها هم به رد تغییر بدم. برای این هم میتونم یه متریال طلایی بهش بدم. البته این رو رافنسش رو کمتر کنیم. آره روی بقیهش هم اوکی شد. برای این یکی هم ببین، اینه که من انتخاب کردم همینجا، ببین این قسمت هایی که میخوام رو، البته این لبه هاش رو هم باید انتخاب کنیم. خب روی حالت فیس اینا رو من انتخاب میکنم همه رو. بعد از اینکه همه رو سلکت کردید، پی رو میزنید و سپری سلکشن اینجا، و این رو هم البته از این قسمت هم این رو من میزنم که جدا بشه متریالش، که بخوام جداگانه برای این رد رو بزنم که این قسمت هم برای من قرمز بشه. خب حالا برای خود این میتونم یه دونه تکسچر وارد کنم، مثلا تو قسمت شیدینگ برم، این الان آره یه دونه متریال داره، یه دونه تکسچر میارم و وصلش میکنم به این قسمت، کنترل تی رو میزنم اینجا، مثلا مقدار 2 تا. اینجا هم هیو سچریشن رو میتونم بهش اضافه کنم و رنگ سبز رو اینجا بهش میدم. خب این برای این قسمت. ببین اینا رو من انتخاب میکنم که توی یه کالکشن دیگه جدا و مرتب قرار بگیره.
این رو من هایت کنم. حالا یه دونه متن بیاریم و بنویسیم 2025 RX 90 بزرگش کنیم و بذاریمش حالا اینجا. خب این رو هم از تنظیمات مربوط به جیومتری ببینیم. اکسترود یه خورده بهش اکسترود بدیم. یه خورده هم میتونیم بهش دپت رو بدیم ولی نه زیاد، مثلا در همین حد. خب ببین توی حالت رندر اینو بریم رو سایکل و جی پی یو. یه ادونی رو من قبلا بهتون گفته بودم، پرولایتین استودیو. این ادون برای نورپردازی حرفه‌ای استفاده میشه. خب ببین اگه من اینجا روی ایوی باشم، اینجا میزنه که این پریستش برای موتور رندر ایوی به خوبی اپتیمایز نشده و ترجیحاً شما از سایکل استفاده کنید. خب خیلی بهتر و با کیفیت‌تر میتونه این کارو برام انجام بده. من روی انیبل میزنم و میاد یه نورپردازی رو برام انجام میده. مثلا من میتونم حالا یکیشو فعلا انتخاب کنم و از این قسمت هم یه دونه از اینا بیارم. البته به این سیرکله نیازی ندارم فعلا. ببینم این اندازش چقدر خوبه. این برای نورپردازیه. حالا رفلکشن اون HDRI و بک‌گراند اینا هم داره. اینا رو باید هی تست کنیم که ببینیم کدوم بر ما اوکی میشه. خب ببین من دارم تک تک اینا رو امتحان میکنم که ببینم کدومش اوکی تره. یه لحظه این دینویز رو هم بزنم. اینا چرا اومد اینور؟ این بره توی این کالکشن. ببین رنگ نورا رو اینجا میشه تنظیم کرد. خب حالا یه رنگ قرمزی میتونم بهش بدم. تک تک اینا رو میتونیم براش انجام بدیم. این یه خورده حالا به آبی بزنه. خب من این متن رو که در حال حاضر تکسته میام و به مش تبدیلش میکنم. میتونم ال رو بزنم. ببین این قسمت جلویش و این قسمت عقبش رو، خب کنترل ال و قسمت جلویش انتخابش میکنم و میتونم حالا جداش کنم، فرقی نمیکنه. این رو هم جدا کنم. میخوام این رو متریال نورانی بهش بدم و به رنگ حالا زرد. حالا مقدار 5000 تا قرار داشته باشه و برای خود این متنه من این رو میزنم. ببین یه دونه ادون هست، این برای خود بلندره. خب ریل اسنو. حالا مقدار اینو میذاریم روی 60 تا و ادستون رو میزنم که اون برفه روی این انجام بشه، ولی خب این زیاده. بذار من کنترل زد بزنم، فکر کنم همون اینقدر اوکی تره. آره خب بعد از این میتونم یه دونه پلن بیارم بزرگش کنم. این کجا میاد؟ اینو من میذارمش این بالا، یه اسمی هم بهش بدیم و ساب دیوایتش رو زیاد میکنم. خب ببین از اینجا ویت پینت اینو من خود بزرگ کنم روی این نواحی یا یه ذره بیشتر اینجا میذارم رو همین باشه. و خب پارتیکل هیر ادوانس. البته قبلش یه لازم من از این حالت رندر خارج بشم. ادون بوتانیک یه دونه درخت هم باید بیاریم ولی فعلا یه دونه فعلا میتونیم گل و گیاه بیاریم. میتونیم یه دونه از اینا رو حالا به دلخواه بیاریم. باز اینو آورد اینجا، اینو من میارم بالا. پارتیکل حالت ادوانس پیش رفته، مقدارش رو حالا ببینیم چجوری میشه در جلوتر. خب این تیکه اینا هم بزنم، حالا اینو باید جلوتر انجام بدیم. رندر آبجکت و این رو من انتخاب میکنم، اما چون من اومدم و رنگ‌آمیزی رو انجام دادم براش، میام و از قسمت ورتکس گروپ مثلا میتونم این رو روی این قسمت بذارم که فقط روی یه نقطه مشخصی انجام بشه. میبینیم که این گیاه کجه. میریم بالا، مثلا از اینجا روی محور وای میذارم که برای من صاف بشه و حالا اسکیلش رو هم میتونیم اوکی کنیم.
بزرگتر بشه و یه خورم رندوم بشه اوکی تر دیگه. خب بذار من تو حالت رندر ببینم. الان اینجا خوبه. میخوام یکی دیگه هم براش بیارم. البته میتونم مقدارش رو یه خورده بیشتر کنم ولی 4 تا شد. بذار لازم من روی 300 بذارم چون میخوام یکی دیگه هم بیارم. روی هیر و آبجکت ببین یکی هم میتونم یکی از اینا رو بیارم. بیفته بالا، بره بالا، پارتیکل ادوانس حالت پیشرفته، مقدار اینم حالا 300 اوکیه یا کمتر. البته ببین اینجا سید به کارمون میاد بخواد که اون جایگذاری جایگاهش تعیین بشه که دقیقا مثل اینا قرار نگیره. بذار من اینو اول اوکی کنم. اینو بندازم کجا رفتش اینو بندازم روی این و بیام پایین. این رو هم میتونم روی این قرار بدم. البته میتونم روی لنت هم بذارم این خورده کمتر بهمون نشون میده ولی ببین الان من سید رو روی 1 بذارم که جابجاییش انجام بشه. ببین الان فرق کرده. خب میام پایین، روتیشن روی وای و این هم رندومش اوکی بشه، سایزش هم اوکیه فعلا. یه دونه درخت برفی میشه آورد، مثلا همین. آره یه دونه برفی میشه آورد. سیو کنیم نپره. خب اینو میشه بزرگتر کرد و بذاریمش اینجا. اینو هایت کنیم، این هم هایت کنیم بره. خب این رو من میارم بالاتر. تو هم یه خورده برو راست، یه خورده بیا پایین. خب برای تزیینات درخت ببین یه دونه این UV اسفیر رو میتونم بیارم، شید اسموس، و میتونم به همین پارتیکل بدم. خب روی قسمت هیر باشه، ادوانس، حالا مقدار اینم باز روی 300. ببینیم که چجوری میشه. خب این رو روی آبجکت میذارم و همین رو براش انتخاب میکنم. خب این سایزش بزرگه، سایزش رو کم میکنم و بزنم چقدره. مقدارش رو میخوره میشه بیشتر کرد، مثلا 400. بیام پایین. این حالت رندوم رو هم حتما براش انجام میدم. خب و اما برای اینکه حالت رنگی پنگی باشه ببین از قسمت شیدینگ برای این آبجکت روی همینه. خب نیو میخوره بره بالا، شیفت A، آبجکت اینفو، میتونم براش کالر رمپ، البته کالر رمپ رو که حتما باید بیارم دیگه. این یه خورده بره این و حالت رندوم رو میندازم برای این قسمت. خب ببین الان درخت کو از اینجا ما داریم اینو میبینیم. یه لحظه من دستم به کنترل زد خورد، میخوام ببینم تنظیمات این که به هم نخورده. نه اوکیه. اما برای این قسمت و بخوام هر کدوم از اینا یه رنگی داشته باشه ببین روی این به اضافه میتونم بزنم. البته قبل از اون این سفیده رو میتونم همینجا رنگش رو تغییر بدم و رافرنسش هم میخورده کم کنم. میتونم حالت متالیک رو بهش بدم. خب ببین رنگاشو، باید رنگاشو تغییر بدیم. دوباره روی این به اضافه میزنم، میارمش یه خورده اینورتر، رنگش رو حالا به سبز من تغییر میدم. اینو از اینجا شما ببینید. این بار رنگش رو به آبی، اگه بخوام یه خورده روشن‌تر باشه این درجهش رو من بیشتر میکنم. خب این حد اکثرش. دوباره بذار این آبیه اینجا باشه، سبزه بیاد اینجا. کلا حالا یه 4-5 رنگی بهش بدیم. الان من روی اینم و این یکی میتونه رنگ بنفش باشه، این یکی میتونه این رنگی باشه. خب هر کدوم از اینا میتونه
یه رنگی داشته باشه. ولی بذار ببینم رنگ زرد بیشتر باشه شاید قشنگتر باشه. بذار اینجا رو من سبز کنم. خب معمولا رنگ زرد تو اینا بیشتره. این سبز، این یکی زرد باشه. خب اینجا مشکیه، این مشکی هم که نمیخوایم. یه دونم اینجا رنگ زرد رو داشته باشیم. خب این هم برای تزیین درخت دیگه. با این من کاری ندارم. یه میمونه ستاره‌ای که این بالا میذارن. خب من شیفت ای رو میذارم و از قسمت مش اکسترا ببین یه دونه سیمپل استار اینجا بر من قرار داره. خب میتونم مقدار این حالت 5 تایی که وجود داره رو بیشتر کنم. بذارید من یه لحظه اینو من دیلیت کنم. صحنه رو یه لحظه من هایت کنم. خب حتی این اسنوه خیلی شلوغ شده. این رو هم بذاریم تیر کرسر رو اینجا و اینجا اکسترا استار. خب ببین این رو خب میتونید بیشتر و کمترش کنید. اینجا میزان چاقی لاغریش، اینجا هم که حالت اکسترودشه. خب همین رو من تایید کنم. ببین از پوینت اینجا و اینجا رو من انتخاب کنم. کنترل آر رو بزنم خب که بیاد فیسای بغل رو بر من انتخاب کنه. اس رو میزنم توی اس زد. خب یه خورده بیاد پایین. یه همچین فرمی میخوام داشته باشه. خب متریالش هم قطعا زرد و رافنسش هم میخورده پایین. خب اینو بیارم بالا. از اینجا کالکشن رو بیاریم در حالت رندر RX 90. میتونم همین بالا بذارمش که مثلا بخوام یه انیمیشنی بهش بدم که داره همینجوری میچرخه. خب فعلا این بالا باشه ولی خب بزرگه. بیارمش اینجا ببینم این دقیقاً بالای این قرار نداره، یه خورده این ورتر. البته میتونم به این امیشن هم بدم. خب این هم رنگش زرد باشه، روی 15 باشه که حالت نورانی بهش بدم. خب میتونیم بهش امیشن هم بدیم. اینم باز خوبه. ببین اینجا هم من امیشن رو دادم برای اینو من یه خورده بیشتر کنم مقدارش رو. خب حالا روی 16 این گیفتی که اینجا من گذاشتم هم رفته زیر زمین. ببین اینجا من سلکت آبجکت رو میزنم، میتونم بیارمش بالا. اینها هم برای من مش بشه و کنترل جی که همش برای من یک آبجکت. بچرخونمش و بذارمش اینجا. خب همین رو میشه تکثیر کرد دیگه. بذاریمش اینجا و بهش یه روتیشنی بدیم. اینم اینجا. خب بچه من میخوام یه کار دیگه هم انجام بدم. توی حالت حالا متریال دوباره بیام همه اینا رو هایت کنم. این هم هایت بشه توی این نما. البته وایسه ببینم این یه دونه سیلندر بیارم RX 90. نه وای بزنم توی اینجا باشه. خب توی اینجا اینو من اکسترود میکنم تا اینجا. دوباره یه اکسترود دیگه که اینجا اس رو میزنم که اینطوری باریک بشه. ببینم الان اوکیه، یه خورده بیشتر. و فیس های اینجا رو ببینم کنترل آر رو بزنم. خب اینجا رو حتما میایید و ساب دیوایتش میکنید. این مقدار خوبه، الان اوکیه. حالا باز بعدا اینو میشه تغییر داد. خب بذار من اینو توی همین کالکشن شماره 4 بذارمش و توی همین کالکشن شیفت A مش یه دونه سیرکل میارم، بزرگش میکنم. خب RX 90 توی همین نما. خب یه خورده باز بزرگ.
اینجا کنترل 3 رو میزنم، خب بهش ساب دیوایت بده و راست کلیک کانورت تو کرو، خب تبدیل بشه به کرو. بعد من روی این آبجکت میزنم، از قسمت مودیفایرها دیفورم کرو رو بهش میدم و این رو روی این سیرکل میذارم. خب حالا برای تنظیم این هم میتونم جی رو بزنم و جابجاش کنم که من حالا بیفته دقیقاً روی این قسمت. ببین با جابجایی این میتونم یه همچین فرمی رو بهش بدم، یه خورده این ورتر. بعد از این یه دونم UV اسفیر بیاریم، شد اسموس یه خورده بزرگ، این رو آره دیگه امیشن بهش بدیم رنگ زرد، این هم روی 10 باشه فعلا. خب البته خود این هم امیشن نیاز نورانی باشه، روی 15 تا 20 تا اینا حالت نورانی داشته باشه. و این میخوام که حرکت داشته باشه، مثلا از فریم 10. البته یه لحظه وایسید ببینم، من کالکشن ها رو بیارم، اینو ما باید کوچیک کنیم و بندازیمش اینجا که انیمیشن رو اینجا انجام بدیم. خب بذار یه لحظه من تو حالت رندر باشم. ببین میخوام دور این، آره این باید پایین باشه، پایین باشه و آره دورش دقیقا این زمینه میخوره بیاد بالا. اینجا من بهش کی فریم میدم روی 10. خب حالا مثلا این اینجاست تا مثلا 100، این میاد و میره دیگه، میره پایین. یه همچین انیمیشنی داشته باشه. و برای خود این من میخوام پارتیکل داشته باشه روی امیتر و چیزی که میخوام براش انتخاب کنم آبجکت باشه، آبجکتش هم همین گویه باشه. خب که اینجا هم باز ما حالت رندوم رو داریم. یه از من برگردم عقب، ببین این که میاد بزنم چقدره. خب این باید کوچیک‌تر باشه، خیلی بزرگه، مثلا همین مقدار یا حتی شاید هم کمتر، نمیخوام زیاد بزرگ باشه. 1000 تاست. ببین خود این بزرگه، کجا رفته؟ ببین رفته این پایین. کوچیک‌تر میکنم و جلوش رو هم رو حالت فیس میاد، نه فیس، جلوش رو هم میتونم کوچیک‌تر کنم. البته اینو باید اینجوری توی این نما. بچه متاسفانه کرش کرد سیستم و بلندر پرید بیرون، ولی من اومدم درستش کردم. حالا سایز ایناشو اوکی کردم و اینم که پارتیکلایی هستش که داره با حرکتش اینو با خودش همراه میکنه که زمان حالا پارتیکل این که از چه نقطه شروع بشه و تموم بشه، حالا این که این تا کجا بریزه پایین و ایناشو میتونید از اینجا براش تعیین کنید. میتونیم یه دونه برف هم بیاریم، من اینو بزرگش کنم و یه پلن بزرگ اینجا امیتر. باز دوباره همون UV اسفیر رو من میارم اینجا، روی همین قرارش میدم. خب بذار ببینم این بیاد پایین. ببین این که صورتش خب خیلی زیاده. میایم پایین، اون فورس فیلیناش کجاست؟ ببین گراویتیشو من کم میکنم. خب از قسمت فیزیکم این قسمت رو روی مثلا اگه 2 بذارم ببینم چه جوری میشه. ببین ریزش برف، این قسمت لایف تایمش رو باید بیشتر کنم. چند تا فریم؟ حالا 250 فریم اینجا داریم. خب این اندش هم که 250 فریم استارتش هم که از اینجا. خب ببین برف هم که داره از اینجا برامون میاد. فقط این که من اینو میتونم از منفی 100 بذارم. خب یعنی ببین برفه دیگه شروع شده، میتونم حتی بیشتر کنم. و سایز برفا یه خوردم میتونم البته بهش این درک رو هم بدم. این برای اینه که بخواد این ریزش برفه یه خورده طبیعی تر بشه. این رو هم خیلی
کم میتونم براش انجام بدم. چیزی از اینجا اصلا معلوم نیست، باید توی این حالت ببینیم. فکر میکنم یه خورده، ولی اوکی دیگه، مقدارش رو باید بیشتر کنم. مثلا 3000 تا فکر کنم اوکی باشه. اینم از این حالت. یه سیف کنیم دوباره این نپره بیرون، خیالمون راحت بشه. خب برفم که داره میاد، اینم که اوکیه. نمای دوربین من، این چرا روی این لاک نشده بود؟ ببین از این پنجره هم میتونم ببینم نمای دوربین. اینو یه خورده برم اینور، اینو یه خورده من بزرگتر کردم، میارمش جلوتر. این هم اوکیه. میتونیم تعداد کادوها رو بیشتر کنیم، میتونیم درختای بیشتری بذاریم. این هم میتونه یه انیمیشن داشته باشه. روتیشن حالا تا 250 فریم. خب این میتونه چند دور خودش بزنه. ببین حرکت خوبی داره. بذار ببینم، از اینجا شروع بشه تا اینجا. حرکت این یه خورده سریع نیست. اگه سریعه فاصله رو من بیشتر کنم. سیو رو بریم، تنظیمات رندر، کامپوزیت. چون نورانی توی صحنه داریم، گله رو میارم روی فوک. خوبه بچه دوباره پرید بیرون. دوباره پرید بیرون. حالا ما سیف کردیم. اینو من راسته هایت نکردم. تصویر خوبه، فقط اینکه این گویه کجاست. ببین از اینجا این رو هم باید هایت کنیم، یه دونه پریویو اینجا داشته باشیم. اینا هم باید هایت کنیم. ببین اینه، اینا رو هم هایت بشه. الان اوکیه. خب پس اینطوری میتونیم یه همچین صحنه‌های جذابی درست کنیم. شما حالا بیشتر وقت دارید که بیشتر به این صحنه برسید و قشنگترش کنید. قطعا من یه خورده سریع پیش رفتم که حالا کلیش رو توضیح بدم که توی مدت زمانی که داریم انجامش بدیم. خب اگه از ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید و توی قسمت کامنت نظراتتون رو برام بنویسید و برای دیدن آموزش‌های بیشتر کانال رو دنبال کنید. تا یه ویدیو دیگه میبینمتون.